مرجعیت سنتی ما در خواب، در غفلت. دشمن اینها را از هر طرف احاطه کرده. دشمن اینها در دنیا گسترش پیدا کرده. جهان اسلام را عوض کردن در این 40 سال. تکفیر شیعه را ترزیق کردن در اذهان همه مردم. در 40 سال گذشته دشمن ما بسیار فعالیت کرد. ما در غفلت بودیم، ما در خواب بودیم و در این خواب و در این غفلت هستیم و حاضر هستیم که تشیع نابود بشود مگر اینکه ریاست ما به هم نخورد. ما دست از این فقه و اصول که از عمریه گرفتیم از این دست بر نکشیم. این خیانت عظیمه. ما باید بیدار بشویم. ما باید برگردیم. حوزه های ما باید برگردد. اون مباحث اصیل تشیع چیست؟ کتاب و اطراف. به جواهر چی گفته؟ خویی در تنقیح گفته. به جهنم که چی گفتن؟ اون چیزی که امام صادق علیه السلام گفته. اون دین خدا. آخر دین خدا همینه. این کفایت چه ربطی به مذهب شیعه دارد؟ این چه عزیزان؟ غفلت بازی تا به کی؟ پشت کردن به اهل بیت طاهرین علیهم السلام تا به